مامان مادر بزرگی آفراتون خیلی خوبی اما یه دینه موری به دهنه دست من ایری که تکون نخوره محکم دست محکم اینه که اصلا تکون اون گچ نیست فاتی یا هم بیدش فاتی بیا تا یک کار بکن بیا دستم محکم بنه سری که اصلا تکون نخوره محکم خب تا متوجهش کنم محکم بنش اصلا تکون نخوره تا متوجهش کنم خب نکن ماما عزیزم نکن خب نکن سکه فاتی داره کمک میکنه تا دوری خراب کاری کنی نکن ماما نکن عزیزم فاتی دست سرده خلاص ما چرخ اوست من همین ریزه خور میکنم برم آقا گفتی تو؟ ما تو نکو خواب میکنم برم استیو بگو خواب استیو بگو یاد بگیره فاتی؟ ها؟ بهت مامانت همه چی یاد بگیره؟ خب مگه نمیخوای گردی کنی؟ خب من با اون اندازه هم یه درارم بگو خواب اگه معدی بلمو معدی هر موقع میخوام خیاطی کنم همین تو اذیت میکنم با اذیت میکنم موقع خیاطی ماما جبر معدی چجوری؟ خب معدی اذیت یارش با یه خب این آرگوی که اینه نبرشی دراما فقط چقدر اذیتی کنی معدی نه مامان نکو میکنم من اصلا که فاتی چقدر کمک میکنه اصلا اذیت میکنه خاصه که فاتی داره کمک میکنه نمیخوای بگیریش؟ خب بگیرش دست برده یا نزده زده دست سرده تو برای ما نباشی کنی؟ با فاتی؟ ما فاتی نه نیلون برای هیجا من نیم فاتی نه ما ظلمشی رسی همیو نیخوام هیجا بره خب یه هم سیو نه دیتا بگیم ما تو نکن معدی نکن نمیتا کنیم ایده من کجا نایده من نیم ماما صورتی هم قشنگی با کی؟ صورتی نه خب این خوام یه ره مثلا چون ره داخلی ها خب همیو باید نباشی کنم قراری داره ها؟ چه؟ ما خیلی نباشی کنم خط اینا؟ نه پاچی باشی اصلا محمد علی را کرو نه بابا من با ملات شاش کنم قراری ها ملات چکنه دست معدی که لازم لا احنا بلا لا يتقى اشيك تاينا خير ها ماما ازيتم يا قصدي نوبة حالا یه نگاه این پارچه قراری یه باید یا ایره ماما
Och så kommer de att gå där. De ställer sig då. Myrorna. فاتیوی متر من ندیم Myrorna. شیشتا Tisdag. شیشتا نیست ما دیگه همه چی نخواه که فاتی سید چی کنه بقیه نمیره چکنه دست معده که نفاری کنه معدیوی تو بالغه بسیاری من همه چی نبرز و هم خب نه همین نزن و من موزینه برگه چه جونه پدر مادر بزرگی Sitter med i fysiken. بگو Då bara saker i sina varför. بگو من اصلا فضولی کنم و خیلی برم ساکتش اصلا نگیره رنگ سرخش بکنم زیاد جالب نبودیم نه اون اصلا یه چوب گوشه کوکن گوشه حق شارژ ناره چقدر با چرخ دستی هم ازیده با چرخ دستی خیلی نرده
فاجم شدی؟ نه فاجم شدی انسان خاصه اون کارت اذیتی Ben خاصه yaptım. Yani. ما خاصه کدوران خاصه Evet. دست فاطمه yine bir azizim. Neyse. Numaranın hanesi yazdı. حیاتی و بزرگه بود ما میخوانم همه چی یاد بود من میخوانم درس بخونم هم یاد بگیرم. تا بزرگه خود کچیک خب تا بزرگی و بید خب همه چی یاد بود خیاطی قولی بافی ولی حالا باید فقط درستو بخونی تا مثل ما بدبخت بود خب اگه درستو بخونی بهتره تا بخیر به یه جود شد باشه؟ این مهم چنه؟ درس خوندنه وقتی که آن درس بخونه و همه جای رسید حالا اگه ما درسون سوادون بیشتر بی خب ترسون به جایی که حقیقت ازیته اون یک کار بود چرا دارم با اتوش هم کنم بینی خاطی با جفتش هم درست کنم خب مثلا با اتوش هم کنم تا مثلا یه دستگیره قشنگ سکت؟ حالا بیست کنم حالا تامینه جمع کنم خب این دست تامینه جمع کنم خب تو اتاقه نیست خب همه یه چایی درست کنم باید بیام یه جکتش هم درست کنم
پاک میکنه خاصه بود؟ نه ماما بدین من جستی چرا آمه پاکی سلام دست مردی چناوی ماما اینه کوری گیری گناه داره چناوی یخی گناه داری بابرت مامانش بیا مبلی بود ها پرواز کن ما گناه داره بابرت مامانش من میشه چای بعد تو مامانت نیستی بگم بابرت مامانش که گناه داری من برا بلش من باش برو بنشه فاتی باش برو بنشه ته مامانش گناه داره هنده این میره منه کورو فاتی های سکو منه کورو آوردش تا برنش ته مامانش اونا دست محمد مالکیان رو بنتی ببینگشته بیارم همیشه کلوگل فقط خراب کنید چه گفوشو بود چه بچیشو گفوش من خراب یه گفوی هم ما دوری من پیچ خواهم چه میداره مامان محمد مهدی رفت خب باید بگو باید بسر جاش کنم مامان خواهیم کنم که زرپه بشون نه من آخه میشون فاتیه تو سعی که با محمد مهدی چون همیشه من کوچه خب ده خیلی کسیف رو سعی کنم همه باشو بوزی کنی که نه نباید باش با این ندارم تا اینو هیچ کنید باشو بوزی کنی همیشه ایران کوچه تا یه غذای چی درست کنم که از این همه درست میکنم دست کرد همیشه باید از اینا همه درست کنم که درست کنم با فرمه درست چه ماما؟ بینجاش دکنه بیتونه با اگه خون برم نه من مانی رویدم سر پلیتر بیدار دایره دایره نه خوابه همین معنی؟ نه من رو بس سوال بسیم من گشت بود مردی مهدی لگو کن ببینی گشت مرد خیلی مامای خود سرد بیا قرون باش بچه من آنچه که به دست محمد مردی که نیامد محمد مردی بیشتر این داخل داره این توی محمدی محمدی بیا چای بکنم محمدی بیا چای بیا باید چای محمدی هم بیان اینه نیادیزه مده کار ما بزرگ کنم
باز کنم بسته بفروشم بجنم شو کنی بپا بازی کنی میخوای بازی کنی؟ زیبیا ما اینو گوست نشونه برو یکم ده بیا گوست نشونه برو به اینم باز زیبیا یکم ده بیا ها بیا دنابرم سریع چقدر اینو گوست نشونه من سلی یکی خود ایورداره میگرم اونا چقدر شوشی گیت من یکم بکتشو خونه هم بیا اون جانوشابه هم بردار اوته خرگوشه هی تا هر موقع نگیره شد زیر شلچی نیم باید اصلا بازاری که ایری بیان شلچی بیان کنیم باید او بخورن تا اینه اینو باید بزرگی و یک همه یک شن ایره تازه داره سوزی یه تو خشکی بونده برای سوزی کنیم با تو چقدر گوست نشدیم سیدنی کارتش نشد ببین شما 4 ماه سلام دیدم فاطمه هم میره فاطمه قرار کنه
دیروز که مادر بزرگ شما پیرونی که خواستینش بالاخره خیلی چیزا هم معلوم بود ولی نونو تو تاکی خیلی یه چیزا رو پنهون کنیم من اون تو تاکی خیلی این کاری رو نامدی ما کاری نکنیم که بخونه نامدم تو کاری نکرد؟ نه باشه کاری که جانم من اون تو سچه به فکر آقا اگه تو راستگی دور تو نیست من اون سیز دوش مادر شوهرت که اومدش پنهونش کرد پنهونش نکن با این رای بیت مادر بزرگ با مردی رای بیت مادر بزرگ مردی خانگی با محمد رای بیت مادر بزرگ یعنی مثلا پنهونش نکن مطمئنی؟ نه تو مشکلی مصطفا باشه اشکال نداره زنگی زنیم مادر بزرگ و مادر شوهره خب تا بیایی رو ببینیمش اگر دور نوه خوش نبیده تو اصلا بده چه؟ اون موقع باوری کنم که خیش خومه لپراتره حالا فرض که یه دور مگو خودی قد چی چیز دروی کنیم اما چطور تا خب این میگم مدت فرض کن چیز تا این مدت اما نگفت میگم فرض که دور مگو فرض نی حقیقت اصلا دورم بو یا نبود تو چیز داخلی مدت و بوم نگوی من برام میرفت نبی من میرفت نبی نه اصلا فکر چه فامیل آپراتوره آقا تو فرض آقا اگه میخوام اصلا میدونی خواهم چی کنم بخوام چون دیگه پدر مادرش باید تا خیلی داخل معلومی تا چند سال زندان بود بخوام بیارمش ولی تا جایی که دونم مادر شوهر درومه که قبلا یه دوری داشتی اسمش هم فاطمه بی بچه بی که کمو بی در دروبر خود مادر بزرگ مادر شوهر من تقصیر مسیم درو نیست نه من خود دروبر تو می‌خوای. مادر شوهر خواب نی چیزه لبی خب برای چنین یه چی ده چنین فکر کنم خود را یه مادر شوهر من خبر که میرو نه ولی دوش خوش درومه که بچه داشتم 6 ساله این کوچیک بی که کمو بی ولی الان یه 7 سالش هست فاطمه نه اصلا دست از سر مو زندگی برد کارت ما حقیقت بگو کارت فاطمه نیخوام به فرزند خوندگی قبولش کنم مطمئنی فرزند خود نیست که خیلی فرزند خوندگی قبولش هر جور کنی؟ دوست داری فکر باشه بخیر همه چی سالتی بود هر جور دوست داری فکر میکنم حقیقت شانی حقیقت بملو حقیقت بگم یا نگم مثلا ارتباط کنم زندگی خامه با من رفت نار ولی با بام خوب رفت داره بودم یا همه چی نبشیم دیگه کی دوارته؟ نه اصلا من خیلی خرج شدی بام خرج شدم خرجی که خواب بایو خب سنت شما تو؟ تو چه خطا نیتی بزرگ نیستی خیلی دیدم فرزند خوندگی البته دوارته لکی فرزند خوندگی وقتی میتونی بچه بزرگ نیست تو خیلی دیدم فرزند خوندگی چه لکی گیه دقیقا که دوار میرنم هم خون بزرگش کنم بس چه لکی که فرزند خوندگی دوارم بو یا نبو و چه رفت دوارته قطعا دو تا اصلا شاید مادر بزرگش دلش بخواد نمیشه ببینیم مادر بزرگش دیدش نخواست که او دو تا هنچه ببینه اما دلش خواست نبینم اون نیدیه میشه نزد نگیرد مستی هر چیزی و تو جواب پس نیازی نیست جواب پس بیادی حقیقت تا بکن خدا راحت باش حقیقت و برام میدن بتونی هر موقع برام مومیم به حقیقت باشی حقیقت دونم نیازی هم میتونی باشای حقیقت معلوم حسه اما همه چی دو دخالت همه چی نیست زندگی میمونه من داخلی زندگی هم تو در زندگی چه داره؟ رفتی اما نه زدان نیست فعلا نبوسی نکنم چیه ناریه دوری نمتونی به چه نمی تو فرقی داره خیلی رب داره نستم تو من همه چی دخالتی کنی چه رب داشته اونت چه رب دخالتی نکن دوست دارم بتونم داخلی زندگی قرار چه اتفاقی جور چه کاری که کنی ولی که ما پنهونی کنی یعنی که برام شوهر من
بگم خراب و چیزی بفهمه همون شعار میفهمه بس اصلا رفت من دور شد تو دوشی تو زندگی به اندازه خود دخالتی خب بیا تا بیا تا من شوی نخیده نه ما چوشی نمیخوام بیا خب بیا قندی بانش خانم سنه خود دونی من دونم سنه که زرایی بتونم الان از قبل ما خوش بخشم خب چه چه من نقشه‌ای دارم خب با تو کمکی خواهم و مو ها سنه چه کمکی سکو ما کار و زرا خنارم ولی خواهم کمکی هم کنی که هنان از دستش بکشم هیچ اصلا من ربطی ناره و تو ربطی نداره؟ نه هیچ ربطی ناره این رضا هست سکو ما طلا زیاد دارم خب ایلا چکم دارم که اگر کمکم کنی سی که مطمئن نبودم کمکی کنم با پیت ایدم ایلا چکه ایدم میفردم ولی به شرطی که تا آخرش با هم بمونی ما خب کمکی فقط کنم میخوام هونه نمش بسونم که هیچ ولی میخوام 13 اتفاق بیفته نگران این نبود نسی خود نسی بچه چیز اتفاقی میافته فقط میخوام هونه نمش بسونم خب چاش داری اون موقع هم چاش داری اصلا که خونه نمش بسون میخوام اونو داشته بود چاش من تو هونه بوده مالتی نیست چون بابام داره روی کنه داره با من که گولی زنه فکر کنم نمیدونم که چی کنم ولی بمب بیرون نیستی هیچی ندارم موی خامونه نمش بسونم ولی خب نسونه نوسیدم تو ولی من بازم ترا دارم ایترام بازم ترا دارم که فقط هم کمک کنم نه یه جواب خوبی همون بده ولی یه قولی هم با من بدی چه قولی ده تا آخرش بمونی چون لچک الان داخل ایران خیلی گرونه فکرش کن طلایه خیلی گرونه الان لچک من نمیخوام 13 اتفاق بیفته گم خون نگران یه نبود هیچ اتفاق قرار نیست زرا بشه ملا گو ایمونی تا آخرش اگه خیلی کمکت کنم 13 رو باید چی اتفاق بیفته تا آخرش ایمونی باش ولی 13 هیچ اتفاقی نما بیفته نه مکای از زرا بشه الان مو گفتم نسی فاطمه سکو ما خود تو بخیر خطایی کنی یا چیز نه زرا بگی خب در جای فهمم نسی فاطمه اتفاقی بیفته نسی زرا و بسیلش ولی اگه تو بخیر زرا یا کسی چیزی بگیم بدون معتلی فهمم که تشگیر و بهتر الکی و سمونه کلاننی و چیز نه زرا نه اون موقع بدی بینی طوری نیست این تنان الان میگه تو سکا نه تی خود فکر کی ولی نه کمک خواهم کنم نسی ای کار لما من ربطی ناره خطی خیر کاری کن منی ترم و زرابی این کنم یعنی حرفی که موازه من خیلی زرابی نه تو فکر من و زرانه وی به یه پرسنل فروشم نه خود خودونی چرا قیمت بو ولی من زرانه من فکر من نکنم میره گان کنم چه دیگه تمام من زرانه نیفروشم خیلی قیمتیه هر چقدر میخواه قیمتی بود زرانه نیفروشم اتیکت له از این موضوع زرانه بابا هیچ کنه بابا فهمه یه دقیقه رفتیم پس تو
کم نمیشه با چای کاری بزنسی؟ دست دمه خواهم برم